مدل بحر الکترونی رابطه فلزی. هدف: در این فصل ما درباره مدل بحر الکترونی رابطه فلزی می‌آموزیم. فلزات قابلیت سیم شدن و چکش خوردن را دارند. این خاصیت در اثر رابطه فلزی بی جهت موجود است. رابطه فلزی را به قسم مدل بحر الکترون تعریف می کنند. در مدل بحر الکترونی یک فلز را من حیث یک شبکه دارای آیون‌های مثبت و هسته مرکزی که دارای هسته‌های اتمی و الکترون‌های مرکزی است در نظر گرفته می شود و این الکترون‌های مرکزی در بحر از الکترون‌های ولانسی دیلوکالایز شده جاسازی می‌گردند. اتم‌های فلزات معمولاً الکترون‌های خود را زمانی که رابطه می‌گیرند می‌بازند. اتم فلزی الکترون ولانسی خود را از دست داده و با آیون مثبت تبدیل می‌گردد. الکترون‌های ولانسی دیلوکالایز شده و به قسم آزادانه در بین شبکه فلزی حرکت می‌نمایند. این الکترون‌های متحرک آزاد را به نام بحر الکترونی یاد می‌کنند. قوه جذب قوی بین الکترون‌های ولانسی که دارای چارج منفی اند و هسته مرکزی اتم که دارای چارج مثبت است باعث یکجا نگه داشتن شبکه می‌گردند. با این وجود تمام الکترون‌ها در یک اتم فلز دیلوکالایز نمی‌گردند. الکترون‌های ولانسی به حالت متحرکند، در حالی که الکترون‌های داخلی نزدیک به هسته باقی می‌مانند. خلاصه: رابطه فلزی عبارت از قوه‌های اند که اتم‌های فلزات را با همدیگر در اثر قوه جذب بین الکترون‌های متحرک ولانسی و هسته مرکزی اتم نگه می‌دارد. این مدل را به خاطر به نام مدل بحر الکترونی می‌نامند که آیون‌های مثبت فلزی در بین بحر از الکترون‌ها داخل می‌گردند.